رسیده است که تاجیکستان، ازبکستان، کرغیزستان، قزاقستان، ترکمنستان و ترکستان شرقی، این جانب افغانستان، پاکستان، هندوستان، بنگلادش، سوریه، ترکیه، عراق، همه اینا پیرو مذهب ابو حنیفه هستند. در جهان از همه مذاهب دیده مذهب ابو حنیفه را نفر زیاد است، زیرا این استاد مذاهب است. حضرت نام اصلیش نعمان بودند، ابن ثابت، ابن مرزبان هم تاریخ میگوید و ابن زوتا هم میگوید. باباشان زوتا از کابل بودند، یعنی در فارس نژاد بودن ابو حنیفه هیچ شک و شبهه نیست که حضرت فارس نژاد بودند. و خود ابو حنیفه در شهر کوفه عراق به دنیا آمدند. من میخواهم که کمی از تولد حضرت ابو حنیفه به شما حکایت میکنیم و بعداً فضیلت و ایشان به شما باز خبر میدهم. پدرشان ثابت نام داشت. حضرت روز در کوچه های کوفه، صاحب کتاب انیس المؤمنین میگوید در همون کوچه های کوفه میگه سیر میکرد. بسیار آدم پرهیزکار بودند، بسیار آدم خدا ترس بودند. و ناگاه میگه در قد راه چشمش با یک سیب چسبید. نگاه کرد که در زمین یک سیب افتیده است، وی را از زمین برداشت و یک گز میگل از این سیب گرفت. بعد گزیدن سیب حضرت ثابت را، پدر ابو حنیفه را، یک لرزه، یک ترس فرا گرفت. این چی ترس بود؟ بعد این ناله گزیدگی و فروبردگی به یادش آمد این سیب کی بود؟ و حضرت خیلی ترسیدند که صاحب این سیب کی باشد و اگر فردای قیامت من از صاحب سیب الحال رخصت نگیرم و نپرسم، فردای قیامت بالای من دعوا کند که تو این حق مرا خوردی و بار هم از من نپرسیدی، من نزد خدای خود چی جواب میگفته باشم؟ ان ابو هریره رضی الله عنه قال رسید است که تاجیکستان، ازبکستان، کرغیزستان، قزاقستان که روز قیامت این حقی که من به اجازت صاحب او خوردم وی بالای من دعوا میکند، برای آنه که خودش را از این عذاب خلاص بگرداند، از این شرمندگی میدان قیامت خلاص بگرداند، خواست در همین دنیا از صاحب او عذر قبول کند. نظر کرد بر بالای سرش، دید که یک درخت پر از سیب است. فهمید که این درخت، این سیب از همین درخت است. صاحب باغ فریاد زد. صاحب باغ آمد، یک آدمی بیچاره احوال،
گفت برادر عزیز، گفت ما همین سیب از همین درخت شما بوده تناول کردیم، یک گز گرفتیم، یک سیب نیم خورده در دست حضرت ثابت. از شما خواهش دارم که حقتان را ببخشید. من طاقت عذاب خدا را ندارم، زیرا خدای من در قرآن میگوید این بطش ربک لشدید. خداوند در روز قیامت وقتی که بنده را عذاب میکند بسیار سخت عذاب میکند. من طاقت او را ندارم. این باغبان گفتن که من یک مجیر هستم، من دستنیگری صاحب همین باغبان هستم، این باغ از آن من نیست. صاحب این باغ خانه‌اش از این باغ تا خانه صاحب خانه یک شبانه روز راه است. حضرت ثابت گفتند مایلش گفتند اگر هفته هم که باشد عذاب دنیاوی سهل است. سیب نیم خورده در دست و قدم زنان به سوی محله نگت همین رئیس باغ حرکت کردند. آمدند سراغ کردند، کافتکاو کردند، عاقبت یافتند. نزد دروازه همین سردار باغ آمد. صاحب کتاب میگوید دستهای ثابت میلرزید، لبهاش میلرزید. برای چی؟ اگر مبادای صاحب این سیب از خانه براید و اگر حقش را نبخشد من نزد خدا چی جواب میگفته باشد. برای یک ناله سیب. در را تق تق کردند. صاحب خانه برآمد. در چهره حضرت ثابت پدر امام اعظم، پدر حضرت نعمان، سیمای صالحین دیده میشد و گفتند خدمت داری؟ گفت بله. گفت خدمت دارم. خدمتم این است که ما از باغ شما یک سیب را ناپرسیده یک گز گرفتیم، یک ناله گرفتیم، برای بخشش او نزد شما آمدیم. کنی شما چی میگویید؟ این صاحب باغ با دل خود میگه تفکر کرد که این آدم خیلی آدمی خدا ترس است. از اون محل تا این محل من برای یک پاره سیب هر کس نمی آید. گفتند شرطی دارم، اگر همین شرطی مرا قبول کنی من تیار هستم که حق خودم را ببخشم. حضرت ثابت میگوید چنان یک غم مرا فرا گرفت که وقتی که این صاحب باغ شرط ماند، این شرط از ضرر خالی نیست، یگان ضرری هست، یگان مشکلات بالای من میارد، لکن من به همه این طاقت دارم. گفتند چی شرط است؟ مرحمت. گفتند من یک دختری دارم که این دختری من 3 کمبودی دارد. اگر همین دختری مرا در نکاح خود درآری من راضی هستم که حق خودم را میبخشم. حضرت ثابت تفکر کردند. گفتند اون قدر کاری نی. برای یک ناله سیبی که من گزیدم بالای او دخترش را برای من نکاح کرده دهد، این هیچ گرانی نیست، هیچ مشکلاتی نیست. پدر دختر گفتند پیش از آنه که نکاح تو با دختری من صورت گیرد اولا من چند کمبودی های دخترم را برای تو بیان میکنم. یکم کمبودی این است که دختری من چشم بینا ندارد. دویم کمبودی که دختری من دارد قدم زدن نمیتواند، پایهای وی کار نمیکنند، فلج است.
و سیوم عیبی که دارد گنگ است، سخن را نمیشنود. حضرت ثابت گفتی صاحب کتاب که گویا که یک کوه وزنی در پشت او بار کرده باشد. گفتم با چنین زن زندگی، با چنین زن چگونه زندگی باشد، چگونه حیات باشد؟ نه وی مرا میبیند، نه سخن مرا میشنود، نه خدمت مرا بجا آورده میتواند. به هر حال گفتن از عذاب آخرت دیده عذاب دنیا سهلتر است. گفتم پروردگارا من بر این زن راضی هستم، بگذار که در نکاح من باشد، بگذار که یک مدت معین عذاب ای را میکشم، لکن نزد تو با یک افتخار و با یک سربلندی سفر میکنم، این برای من بهتر است. حضرت نکاح کردند و گفتند که ما، حضرت ثابت خبر دادند که من سوداگر هستم، من ثروتمند هستم، من دولتمند هستم. حضرت بازم اینقدر دولتداری و اینقدر مالداری با تقوا بودند. نمی گفتند که ما مال داریم، ما دولت داریم. برای آنها دولتداری و مالداری هیچ اهمیت نداشت. اهمیت کلام فقط خدا ترسی داشت و بس. حضرت گفتند ما برای تو یک خانه در اینجا آماده میکنیم، شرایطهای تو را مهیا میکنیم، رو نماز خفتنت را بخوان، مرحمت این خانه باعث تو، از بهر تو. حضرت نگه رفتند نماز خواندند. بعد نماز خواندند وقتی به سوی خانه این زن می آمد که الک نکاح صورت گرفته بود، میگوید تماما پایهای حضرت ثابت کار نمیکرد، هیچ غیرتی نمیکرد که به سوی این خانه بیاید که این گونه زن وی را منتظر است. و آمد نگاه کرد، پدر دختر نزد دروازه منتظر و گفت، ثابت گفت اون خانه ای که میبینی شم فروزان است، اون منتظر توست. حضرت میگه رفتن نزد در. همه این سزای یک و میگه به دل میگذرانید که اگر من در را تق تق کنم، این عائله من آخی کر است و نمیشنود. اگر در را کشایم و السلام علیکم گویم وی مرا نمیبیند، وی نزد من هم برای تعظیم من نمیخیزد. به هر حالم که باشد ملائکه های خداوند در خانه هر مسلمان هست، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفته میگه وارد خانه شدن. به ناگاه نگاه کردند، چنان یک زن میگه در استقبالی حضرت ثابت خیستند که وصف او میگه انسان عاجز می آمد. چی یک روی نورانی از آثار طهارت در چهره این زن بود، چی دستهای سفید از حساب سطر داشته این زن بود. و مجرد السلام علیکم و رحمت الله گفتن با یک آواز خیلی نرم و نازک و علیکم السلام و رحمت الله از جانب این زن شنیده شد. حضرت ثابت میگن من در حیرت ماندم، گفتم وصف این دیگر ذیل بود و یا آخی کور بود، کر بود، شل بود. و پرسان کردم ای زن آیا تو دختر همین باغبان هستی؟ گفت بله من دختر باغبان هستم. پدرت مرا این خیل گفته بود؟ گفت بله من همان ذیل هستم. پدر من
از روی حکمت به شما سخن گفت. من کور هستم، والله که چشم من هیچ مردی بیگانه را دیدگی نیست، از این خاطر من کور هستم و این چشمهای من به سوی حرام کرده های خدا نظر کردگی نیست و من شل هستم. شلی من معناش این است که در تویها من رقص و بازی نکردم، با مردهای فاسق من کتف به کتف مانده رقص نکردم. این پایهای من بجز از این خانه پدرم بیرون دیگر جا را دیدگی نیست و من کر هستم. مقصد از کری من این است که من سخنی بی معنی را بجز آیت قرآن دیگر شنیدگی نیستم. حضرت وقتی که شنیدند چنان شاد شدند، چنان خرسند شدند. البته مردی که صاحب این چنین زنی مسلمان شود دیگر خرسندی وی را حد کنار ندارد. به نهایت خرسند شدند. در حال میگه جای نماز پرتافتن حضرت و شکرانه این نکاح و شکرانه این زن مسلمان 2 رکعت نماز خواندند. زن در پهلو، خود از جانب دیگر نماز خواندند، شکر یکدیگر را کردند. بعد این شکرانه همخوابه شدند و بعد همخوابگی با این مادر ما و شما، این ستاره درخشان، این مفسر، این محدث، امام اعظم ابو حنیفه به دنیا آمدند. بینید آثار لقمه حلال ببینید. پدری که لقمه حلال میخورد، مادری که لقمه حلال خوردند، مادری که حیا داشتند، مادری که شرم داشتند، چگونه فرزند به دنیا آوردند. چرا امروز ابو حنیفه دیگر تولد نمی شود؟ حضرت به دنیا آمدند در عائله دولتمند، ثروتمند. پدرشان تجارتکار بود و کسب تجارت را بسیار به ابو حنیفه آموختند. از حساب همین تجارت حضرت ابو حنیفه میگه بی نهایت به دولت شدند. و فراموش نکنیم که حضرت امام ابو حنیفه از اهل تابعین است که خداوند تابعین، اهل تابعین در قرآن مدح میکند. حتی رسول اکرم میگوید اوصیکم باصحابی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم. شما را وصیت میکنم که پیرو اصحاب من شوید و پیرو کسانی شوید که مرا دیدند و اصحاب مرا دیدند. حضرت ابو حنیفه میگوید وقتی سین سال من به 16 رسید، پدر مرا برای طواف کعبه برد. طواف خانه کعبه رفتم، نگاه کردیم که یک توده مردم در یک جا جمع شده است. از پدر پرسیدم اینجا کیست؟ گفت اینجا یک صحابه پیغمبر خداست که حدیثهای زیادی از پیغمبر روایت میکند که این عبدالله الحارث می باشد. حضرت میگوید برای من راه رهوی کردند، کشاده کردند. من رفتم نزدیک همین حضرت عبدالله الحارث رسیدم که حضرت میگوید حدیثی را بیان کردند که اگر هر کسی را که خداوند در دنیا فقیه بگرداند، رو پروی ابو حنیفه گفتند هر کسی را که خداوند در دنیا علم فقه نصیب بگرداند، تمام غم و اندوه او را دور میکند و از جایی که خبر ندارد بر او رزق روزی میرسد. حضرت میگوید من این صحابه پیغمبر را با چشم سر دیدم.
باز ابو حنیفه انس ابن مالک هم دیدگی است که صاحبای تاریخ میگویند اگرچند که با اونها صحبت هم نکرده باشی، اگر چهره صحابه را دیده باشی تو هم از اهل تابعین هستی. این فضیلت ها البته از ابو حنیفه ما و شماست. انشاءالله خدا خواسته باشد این موضوع را بعد یک اعلان باز دوام میدهیم. خدا خواسته باشد از علم او، از تقوای او، از حکایه هایی که در شأن امام ابو حنیفه است باز به شما البته جمعه آینده خدا خواسته باشد خبر میدهم. لیکن یک موضوع خیلی مهمی که الحال ذکر کردیم این است که برادرای عزیز حضرت به دنیا آمدن در عائله دولتمند ثروتمند. پدرشان تجارتکار بود و کسب تجارت را بسیار به ابو حنیفه آموختند. از حساب همین تجارت حضرت ابو حنیفه میگه بی نهایت به دولت شدند. و فراموش نکنیم که حضرت امام ابو حنیفه از اهل تابعین است که خداوند تابعین اهل تابعین در قرآن مدح میکند. حتی رسول اکرم میگوید اوصیکم باصحابی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم. شما را وصیت میکنم که پیرو اصحاب من شوید و پیرو کسانی شوید که مرا دیدند و اصحاب مرا دیدند. حضرت ابو حنیفه میگوید وقتی سین سال من به 16 رسید پدر مرا برای طواف کعبه بود، طواف خانه کعبه رفتم. نگاه کردیم که یک توده مردم در یک جا جمع شده است. از پدر پرسیدم اینجا کیست؟ گفت اینجا یک صحابه پیغمبر خداست که حدیث های زیادی از پیغمبر روایت میکند که این عبدالله الحارث می باشد. حضرت میگوید برای من راه روی کردند، کشاده کردند. من رفتم نزدیک همین حضرت عبدالله الحارث رسیدم که حضرت میگوید حدیثی را بیان کردند که اگر هر کسی را که خداوند در دنیا فقیه بگرداند، رو پروی ابو حنیفه گفتند هر کسی را که خداوند در دنیا علم فقه نصیب بگرداند تمام غم و اندوه او را دور میکند و از جایی که خبر ندارد بر او رزق روزی میرسد. حضرت میگوید من این صحابه پیغمبر را با چشم سر دیدم. باز ابو حنیفه انس ابن مالک هم دیدگی است که صاحبای تاریخ میگویند اگرچند که با اونها صحبت هم نکرده باشی، اگر چهره صحابه را دیده باشی تو هم از اهل تابعین هستی. این فضیلت ها البته از ابو حنیفه ما و شماست. انشاءالله خدا خواسته باشد این موضوع را بعد یک اعلان باز دوام میدهیم. خدا خواسته باشد از علم او، از تقوای او، از حکایه هایی که در شأن امام ابو حنیفه است باز به شما البته جمعه آینده خدا خواسته باشد خبر میدهم. لیکن یک موضوع خیلی مهمی که الحال ذکر کردیم این است که برادرای عزیز حضرت به دنیا آمدن در عائله دولتمند ثروتمند. پدرشان تجارتکار بود و کسب تجارت را بسیار به ابو حنیفه آموختند. از حساب همین تجارت حضرت ابو حنیفه میگه بی نهایت به دولت شدند. و فراموش نکنیم که حضرت امام ابو حنیفه از اهل تابعین است که خداوند تابعین اهل تابعین در قرآن مدح میکند. حتی رسول اکرم میگوید اوصیکم باصحابی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم.
شما را نصیحت میکنم که پیرو اصحاب من شوید و پیرو کسانی شوید که مرا دیدن و اصحاب در صحبت عالما رفتن نشستن من این حضرت استادم امام شعبی شدند. حضرت امام ابو حنیفه که پدرشان بسیار تاجر کلام بود، بسیار آدمی مالدار بود، دولتدار بود، امام ابو حنیفه را این کسب تجارت را آموزانید. امام ابو حنیفه کسب تجارت میکرد و از حساب این کسب تجارتش با دولت شده بود، ثروتمند شده بود و دست برادر و دست طالب علمها و دست همسایه های خود میگرفت. وقتی سین مبارک این امام ابو حنیفه میگد به 22 رسید، روز با این حضرت شعبی رو فرو شدند. حضرت شعبی که یکی از علمای خیلی مشهور کوفه بود، شهر کوفه، چیکار کرد؟ گفت ای امام، ای نعمان. امام ابو حنیفه این کنیتش است، خود نام این امام اعظم نامش نعمان است، نعمان ابن ثابت. ای نعمان، گفت من در تو یک شخص آینده‌داری را میبینم و ذکاوت تو خیلی بلند است. خوب میشود که در حلقه علما رفته نشی. نعمان حضرت امام اعظم میگوید آن روزی که از پیش من این حضرت شعبی برآمده بود، مقصد من بازار رفتن بود، لیکن چنان سخن این حضرت در وجود من تأثیر کرد که من راه بازار را ترک کردم و در حلقه بهترین درس که در کوفه بود، این حضرت حماد بن ابو سلیمان بود، حلقه درس وی رفتم نشستم، درس را گوش کردم و این حضرت حماد بن ابو سلیمان را برای خود استاد قرار دادند. حضرت ابو حنیفه در پیش این حضرت حماد از سین 22 سالگی تعلیم سر کردند، 18 سال در پیش این حضرت خواندند. وقتی سین مبارک امام ابو حنیفه امام اعظم به 40 رسید، استاد چون حماد از دنیا گذشتند و همان حلقه درس مشهوری که در کوفه بود در اختیار ابو حنیفه سپاریده شد. یکی از حلقه های بهترین که در کوفه ابو حنیفه در دوره زندگی میکرد که تمام تابعین زنده بود، صحابه های پیغمبر زنده بودند، عالم های برجسته و مشهور در عراق در کوفه بود، لیکن در بین آنها نمایانتر این ابو حنیفه بود و حلقه درس این از همه حلقه های درس های دیگر مشهورتر بود. مدرسه این مدرسه بهتر و بقوتتر بود. بغیر استادشان در دوام این 18 سال در پیش دیگر استادها هم حضرت امام اعظم درس می گرفتند. مورخان می گویند امام ابو حنیفه 4000 استاد داشتند. 4000. از سین 16 سالگی حج رفتند، 55 بار حج کردند. این 55 بار حج کردن ابو حنیفه معنای داشت. اگرچه یک بار در حیات ما و شما حج کردن فرض است، باقیش حضرت برای مکمل کردن دین خود، برای تعلیم گرفتن به مکه و به مدینه سفر میکرد، هم حج میکرد، هم از نزد استادان خود درس میگرفت. از آن جمله در آنجا با حضرت عطا ابن ابی رباح هم صحبت شدند که یکی از عالمای خیلی مشهور مکه بود، که یکی از مدرس های این حضرت عبدالله ابن عباس تعلیم گرفته بودند، مدرسه مکه را انجام داده بودند. وقتی میگوید با حضرت ابو حنیفه رو فرو شدند،
ابو حنیفه خودش را شناس کرد. این حضرت عطا چی گفتن؟ تو از کوفه هستی؟ گفت بله من از کوفه عراق هستم. گفت از جای هستی که دین را پاره پاره کردند؟ گفت بله از جای هستم که دین را پاره پاره کردند. گفت تو از کدام فرقه او هستی؟ گفت من از فرقه آن کسانی هستم که سلف صالحین دشنام نمیدهم، به تقدیر خداوند ایمان دارم و به سبب گناه کبیره میکردگی انسان حکمی به کفر نمیدهم. حضرت عطا چی گفتند؟ گفتند راه درست یافتی و این راه را از دست خود نده. به نهایت بحث و مناظره های ابو حنیفه در کوفه زیاد بود، زیرا در زمانی که ابو حنیفه در کوفه بودند این طایفه شیعه اون زمانها به نهایت کوفه و عراق احاطه کرده گرفته بودند. از جمله زید ابن علی بود، محمد باقر بود، امام جعفر صادق بود. اینا همه چی بودند؟ محمد ابن حسن بود. اینا همون رهبرهای کلان شیعه در عراق بودند، حلقه های درسی داشتند. اولین آدمی که با شیعه ها، با همین که در اونجا رویه های خوارج بود، معتزله بود، جحیمیه بود، قدریه بود، مرجیه بود، که اینا همش عقیده این طایفه های که نام بر کردم خلاف عقیده سلف صالح بود. با همه اینها ابو حنیفه بحث میکرد. با همه اینها بحث کردن آسان نبود. حضرت با اینها بحث و مناظره میکرد، اونها را میفهمانید که این راه شما راهی غلط است، این عقیده شما عقیده غلط است. یکی از پیدا شدن این مذهب ها هم در اسلام ما و شما انا همین بود که عقیده های گوناگون پیدا شده بود. عقیده های باطل یونانی ها پیدا کرده بودند، برای مردم عقیده سالم یافتند، صالح را یافتند. این حضرت ها مثل شافعی و مثل امام ابو یوسف و مثل امام احمد حنبل و امام مالک و ابو حنیفه و حرکت کردند تا حدیث های صحیح را برای ما و شما جدا کردند، عقیده های روشن را برای ما و شما بیان کردند. حتی میگوید در همان زمانهایی که در کوفه شیعه ها که خیلی مشهور بودند و صحابه های پیغمبر را دشنام میدادند، بجز علی، ابوبکر، عمر، عثمان زیر دشنام و تحقیر این طایفه شیعه قرار داشت. تا حال این طایفه هم وجود دارد. خدا پرده کند. امروزها میشنویم که فرزندهای تاجیکستان ما و شما در طایفه شیعه داخل شدند. در طایفه شیعه فرزندهای تاجیک ما و شما داخل شدند. باور کنین، هوشیار باشین. به همه شما آگاه میکنم عاقبت خوب ندارد. دشنام دادن صحابه پیغمبر این آدم کافر میگرداند. میگوید یک نفر عالمی بود در همون کوفه، بسیار عالم کلام بود از جانب شیعه ها. فقط بحثش همین بود که عثمان یهودی است. نعوذ بالله. حضرت عثمانی که سیوم یار پیغمبر بود، عثمانی که در دوره های پیغمبری خدا پیغمبر گفته بود عثمان اگر تو دیگر هیچ خدمت در اسلام هم که نکنی تو واجب جنت شده ای. پیغمبری خدا را سخن شد عثمان تو یار من در جنت هستی. از 10 یار بهشتی یکی عثمان بود. یک شیعه دعوا میکرد و او را با مقصد تحقیر کردن او را یهودی میگفت. این صدا، این آوازا به گوش امام اعظم ابو حنیفه رسید. برای آنه که این بدبخت را
از این لفظ ناخوبش باز دارد به خانه او رفت، به خانه این عالم شیعه رفت. وارد خانه شد. اون عالم ابو حنیفه را میشناخت. گفت یگان خدمتی داری؟ گفت من برای خواستگاری خانه تو آمدم. کی را خواستگاری میکنی؟ گفت دختری تو را. گفت با کی خواستگاری میکنی؟ گفت با یک مردی که شریف است، سخی است، دولتمند است، یعنی ثروتمند است، حافظ قرآن است، شب زنده‌دار است، دائم چشمش از آب از ترس خدا خالی نیست. این فضیلت ها را ابو حنیفه بیان کرد به این عالم شیعه. گفت دیگر یگان فضیلت ندارد؟ یعنی ببینید چی فضیلت های زیاد. شریف است، آدمی مهربان است، سخی است، ثروتمند است، حافظ قرآن است، شب زنده‌دار است، شب تا روز نماز میخواند، بزم این دائم چشمش از آب از ترس خدا خالی نیست، دائم گریان است. گفتن یگان فضیلت دیگر دارد؟ ابو حنیفه گفتن که فقط یهودی هست. این عالم شیعه میگد، گفتن سبحان الله، تو میخواهی که دختر من بر یک یهودی دهم؟ گفتن نمیدهی. گفتن نه. گفتن من بر یهودی دختر نمیدهم. گفت با تعبیر تو عثمان یهودی است، پیغمبر خدا دو دخترش عثمان داد کو. تو میگویی عثمان یهودی است، اگر یهودی باشد پیغمبر خدا عثمان دو دختر داد کو. این عالم شیعه میگد از این سخن ابو حنیفه در حال چیکار کردن؟ توبه کردن. تن استغفر الله، این از خاطر من برآمد. گفت توبه کردم. دیگر بر زبان خود گفت هیچگاه دشنام صحابه های پیغمبر خدا را نمیکنم. اینم یک عادی ترین بحثی حضرت امام با این عالم شیعه بود. وقتی میگن مکه مکرمه آمد امام ابو حنیفه با یکی از امامها که امام باقر بود، این امام باقر میگویم پدری امام جعفر صادق است. امام جعفر صادق به همه ما و شما معلوم است نبیره پیغمبر خداست. وقتی با امام باقر در مکه مکرمه رو پرو شدن ابو حنیفه، امام باقر میگوید ابو حنیفه را فریاد زد و گفت تو همان شخصی هستی که حدیث های بابای مرا، یعنی این امام باقر هم نبیره پیغمبر است، حدیث های بابای مرا برای یعنی بقیات تحویل میکنی. یعنی حضرت ابو حنیفه را تهمت میکردن که گویا که حدیث های پیغمبر خدا را یک جانب میگذارد و با عقل خودش کار میکند، حالان که رای در بسیاری حیات پیغمبر خدا گذشته بود. حتی مشهورترینش از سعد ابن جبل بود. وقتی پیغمبر خدا حضرت معاذ ابن جبل را خواست که والی یمن قرار دهد، از او پرسان کرد که وقتی که تو در اونجا سردار میشوی و در اونجا اگر یک جنجال شود چگونه حکم میکنی؟ گفت از روی کتاب خدا. گفت اگر در کتاب خدا نیافتی؟ گفت با سنت های پیغمبر چند میزنم. گفت در سنت های پیغمبر هم نیافتی چی؟ گفت با عقل خودم کار میکنم، با عقل خودم بهترین حکم میابم و در بین اونها فیصله میکنم. پیغمبر خدا چی گفتن؟ گفتن خداوند تو را رحمت و مغفرت کند، درست کردی و این عملت را انجام ده. یعنی رای قیاس این جای غلطش نیست، خطاش نیست.
ابو حنیفه را تهمت ها میکردند که گویا که همه کارش با قیاس باشد، همه کارش از روی رأیش باشد. امام باقر این سخن گفت. حضرت امام ابو حنیفه چی گفتند؟ گفتند که یک دم با من نشین، من با تو صحبت دارم تا که بفهمی که من از روی قیاس، از روی عقل کار میکنم یا از روی حدیث های پیغمبری خدا. گفت مرحمت. من گفت 3 سوال بر تو میدهم ای امام باقر، ای نبیره پیغمبری خدا. یکم سوال من همین است که زن قوی تر است یا مرد؟ امام باقر گفتند مرد قوی تر است، یعنی مرد با قوت است. گفت زن چند حصه میبرد و مرد چند حصه میبرد در میراث؟ گفتند زن 1 حصه میبرد، مرد 2 حصه میبرد. امام ابو حنیفه گفتند اگر من اینا گفت کی گفت بر تو؟ گفت اینا بابای من پیغمبر خدا گفته است. گفت اگر من سخن بابای تو را با قیاس تحویل میکردم، هر آینه زن را 2 حصه میدادم و مرد را 1 حصه میدادم، زیرا که زن ضعیفتر است. دویم سوال من همین است، نماز افضل است یا روزه؟ امام باقر گفتند که البته نماز افضل است از روزه. گفتند این سخن بابای توست، یعنی سخن پیغمبری خداست؟ گفت بله سخن پیغمبری خداست. گفت اگر من سخن بابای تو را به قیاس اگر تحویل میکردم، زنها بعد از حیض پاک شدن میگفتم که نماز قضا داره نه روزه را. یعنی چگونه ای که امروز اگر زنها از حیض پاک شوند، شریعت چی حکم کرده است؟ حکم کرده است که نمازش عفو، نمازش بخشش، لکن روزه باشد، رمضان باشد، بعد پاک شدن رمضان قضا بدارد. اگرچه نماز در اسلام افضل است، ابو حنیفه گفتن من را به قیاس دگرگون کردن نمیتوانم. سوم سوال من گفت ای امام باقر این است که آیا پیشاب نجستر است یا که منی، یا بگیم کدامش نجاستر است؟ امام باقر گفتن البته، گفتن از منی دیده پیشاب نجستر است، زیرا اگر همین آب منی در مسئله میگوید که در بدن شما اگر در لباس کدام از شما زد، وقتی قاق شد و یا میتونید شما خراشیده نابود کنید، لباس شما بینماز نیست. این عباره مختصر میگوید. امام باقر گفتن البته پیشاب نجستر است. گفت اگر من به قیاس، یعنی با رأی خود، اگر حدیث های بابای تو را، حدیث های پیغمبر خدا را تحویل میکردم، با برآمدن پیشاب مردم حکم میکردم که آبازی کنن، غسل کنن، و با برآمدن منی میگفتن طهارت کنن، زیرا که بول نجستر بود است. امام باقر میگه از جای خود خیست و گفت ابو حنیفه این در حق شما تهمت بوده است. از پیشانی میگه ابو حنیفه بوسه کردند و ابو حنیفه را دعای خیر دادند. یعنی این گونه تهمت ها در حق حضرت امام ابو حنیفه خیلی زیاد بودند. حضرت علی ابن عاصم میگوید که حب ابی حنیفه من السنه. حضرت علی ابن عاصم چی گفتند؟ گفتند دوست داشتن امام ابو حنیفه این سنت است که تمام انسان ها باید که ابو حنیفه را دوست بدارد، باید که وای عالم بداخل. متاسفانه در دوشنبه در دست یک برادر ما یک کتاب دیدیم، باور کن به چشم خود دیدیم، چاپ سعودی بود، فقط از اول تا به آخرش مذمت ابو حنیفه بود. فقط ابو حنیفه را تحقیر کردند، وای نادان است، وای حدیث ضعیف استفاده کردند. برای چی؟ برای که وای ملتش فارس است. این از روی تعصب است. به همه شما برادرای عزیز، پدرای مهربان، مقصد منم از فضیلت‌های ابو حنیفه را بیان کردن که انشاءالله من جمعه آینده رم از فضیلت‌های این حضرت به شما، از حکایه‌هایی که دارد باز شیرین‌تر و بهتر به گوش شما میرسانم. مقصد من این است که راه درست است. ما و شما غلط نکردیم.
ما و شما پیروی کسی هستیم که انشاءالله وای پیروی کتاب قرآن و پیروی احادیث های پیغمبر خداست. باید که تمام اولاد اجداد ما را به ابو حنیفه شناس کنیم و خلاف عقیده امام ابو حنیفه حرکت نکنیم. اگرچه دانا هم شده باشی، اگرچه عالم هم شده باشی، خاک پای ابو حنیفه نمیشوی تو. زیرا حضرت امام ابو یوسف چی میگوید؟ میگوید شب از شبها من استاد به ابو حنیفه را در خانه هم مهمان کردم، مهمانش گردانیدم تا روز میگوید یک آیت میخوان، یک آیت تا روز میگوید خواب نکرد. چی میگو؟ آیت از سوره یاسین را میخوان که معناش این بود که روزی که خداوند بنده ها را جمع میکند، یکی بدبخت و یکی نیکبخت، من از کدام او باشم؟ من از کدام طایفه این باشم؟ نیکبخت باشم یا بدبخت باشم؟ تا روز میگه حضرت ابو یوسف روز سفید شد، میگه این حضرت در زبانش فقط همین آیت بود که من در آخرت بدبخت باشم یا نیکبخت باشم. این گونه شخص وقتی که زبان طعنه را چگونه در حق همین حضرت وقتی ما و شما میکشاییم، باور کن همون زبان در نزد خدا عذاب میکشد. همین زبان طعنه باید که ما و شما از جمیع امام ها، علل خصوص از این امامی که امروز ما و شما پیروی او هستیم، نه یک ما و شما، اکثریت دنیا پیروی مذهب امام ابو حنیفه هستند، باید که زبان طعنه بندیم. این حضرت را ما و شما حق نداریم که محاکمه کنیم و تحقیرشان کنیم. زیرا حضرت حافظ ابن عساکر میگوید که گوشت علما میگه زهرآلود است، علما را گوشتشان زهرآلود است. کسی که اگر بوی میکشد بیمار میشود، کسی اگر میچشد وای هلاک میشود. و علما نچسبیم، علما را تحقیر نکنیم، زبان طعنه را از این امام ها ما و شما بند کنیم. در یک مجلس امام ابو حنیفه میگوید مهمان شدم، وقتم انجام یافت همین قصه را میگوییم. مهمان شدند، یک عالم در همان معرکه نشسته بود و چنان گردن فراز بود، چنان تکبر بود که سوال میداد. از کجایی که سوال کنید من جواب بر شما میگویم. حضرت امام ابو حنیفه سوال دادند، گفتند همه سوال جواب شما میگردانی؟ گفت بله. گفت مادام این چنین باشد، همان مورچه‌ای که در قرآن در سوره نمل میگذرد با حضرت سلیمان صحبت کرده بود، همان مورچه نر بود یا ماده؟ این عالم حیرت دماندند، گفتند من نمیدانم. گفتند تو میدانی؟ گفت بله من میدانم. وای ماده بود. گفتند از کجا میگویی؟ گفت خداوند گفت است و قالت نملتو. اینجا اگر آدم های زباندان باشند، قاله این در مذکر استفاده می شود، لیکن وقتی در آخری قالت وقتی که ت آمد، ت مؤنثه می گویند، همین ت وقتی که آمد این ضمیر به سوی زن است. خدا گفته ایستاد است که و قالت نملتو، یعنی گفت همین مورچه ماده. و گشته به همون عالم چی گفتن؟ گفتن من برای تحقیر تو نگفتم، من برای آن این سوال بر تو گفتم که تا که تو گردن فرازی نکنی باید خاکسار باشی. عالمم که باشی باید خاکسار باشی، گردن پس باشی، با ادب باشی.